امروز پنجشنبه 19 دسامبر 29 آذر ماه در خدمتتون هستم. دیروز ما خبر نرخ بهره رو داشتیم، توی کانال تلگرامیمون هم پوشش دادیم، بعدش هم سخنرانی آقای پاول واسه فدرال رزرو رو میتونستین شما ببینید. تأثیری که روی بازار داشت، خب چون از قبل همه تریدرها میدونستن، هر کسی که حالا تو این بازار مشغول به کاره میدونسته که میتونه چه جهتی ها بگیره، دیگه اون شوکی که میخواست و نداشت توی بازار. پس ما ریزش رو روی طلا و بیت کوین داشتیم و حالا بقیه دارایی های مثلا بیت کوین دارایی پر ریسک. خبر نرخ بهره بعد از اینکه اعلام شد، دیدیم که بازار ریزش کرد. بعد پرواز دلار را توی چارت ما دیدیم، واکنش قابل پیش بینی بود. دلار آمریکا از این بیانیه خب حرکت سعودی ها باز خودش رقم زد. من جفت جهت رو بررسی کرده بودم واسه سناریوهایی که ممکنه اتفاق بیفته. میخواستم جفت طرف رو داشته باشیم که از دست ندیم بازار رو. همینطور هم اتفاق افتاد، چون ما میدونستیم از قبل چه حرکتی رو میتونه بزنه. پس دید نزول و شورتمون رو داشتیم، دید شورت و حالا لانگمون رو داشتیم. بخوام یه بررسی هم داشته باشم، نرخ بهره 25% کاهش پیدا کرد و به 4.5 رسید. امروز احتمالاً تحلیل بیت کوین کوتاه باشه، چون اتفاق خاصی نداریم. تاثیر خبری هم که دیروز اتفاق افتاده، یا امروز بخوایم استراحت کنیم یا بخوایم حالا رنج بزنیم برگشتی داشته باشیم، حالا همچین چیزی. و عواقب اعلام نرخ بهره هم به این صورت بود که بیت کوین تا $100,000 رو به پایین حرکتش داد. این میشه یه اصلاحی هم در نظر گرفت. توی هفتگی چارت بیت کوین رو بخوایم بررسی کنیم، ADX همچنان حجم داره. میگم اگه دوست دارید تحلیل ببینید، برید تحلیل روز قبل رو ببینید که کامل واسهتون توضیح دادم. ADX حجم داره، شیب خطوط و چینش گارد خطوط سعودیه، DI ها سعودی هن. کندل بادی نداره، شادو اصلاح در روند ما داریم میبینیم. میشه بعد از حالا کریسمس یا هفته بعد ما اصلاح زمانی داشته باشیم. این دوتا سناریو مختلفه که باید نسبت به زمان بررسیش کرد. دیگه نسبت به شرایط دقت داشته باشید. من سناریوی کلی هفتگی رو تو 2-3 تا ویدیو بهتون گفتم. روزانه بخوام بررسی داشته باشم، ADX با حرکت دیروز 2 تا کندل بار سعودی زد، اما همچنان ما شیب رو به پایینمون رو داریم. روند سعودی واسه ما انگار داره تموم میشه. حالا یا مثل اینجاها بازه های رنج یا توی دی آی ها بزنیم و کندل ها هم اصلاح زمانیشون رو شروع کنن. این اصلاح زمانی میتونه تا اینجاها اتفاق بیفته، تا 10 ژانویه 2025 میتونه اتفاق بیفته، یا نه حرکت سعودی رو شروع کنیم. من انتظار داشتم حرکت سعودی تا 112,000 تا ادامه پیدا کنه که همچین اتفاقی نیفتاد، تا 108 رفتیم. همچنان انتظار داریم که 112,000 تا هم قبل از کریسمس ببینیم، اما اگه اتفاقا نیفتاد، ما سناریومون از قد چیدیم و الکی توی لحظه فومو نمیشیم و حالا استرس به خودمون وارد نمی‌کنیم اون لحظه. دید کلی روزانه هم به همین صورت. ما از این محدوده ریجکت شدیم، رو به پایین حرکت کردیم. توی یک کندل به کیجنسن برخورد کردیم و به کف ماهیانه برخورد کردیم. داریم رو به بالا حرکت میکنیم. کندل 13 ساعت دیگه بسته میشه. اگه همینجوری بخواد ببنده، ما دید سعودی ها نسبتا میتونیم بهش بگیم اگه بالای تنکان ببنده. اگه نه، بخوایم نزولیشیم با رد کردن کف ماهیانمون که میشه 99,589، میتونیم دید نزولی بگیریم. بیشتر آلت کوین ها بودن که به اصطلاح پرپر شدن و ریزش شدید بیت کوین اونا را وادار به ریزش شدیدتری کرد. میگم چون تحلیل رو من از قبل واسهتون گرفتم، آنچنان دید خاصی بهمون نمیده. ما دیروز پیروزا تحلیل کامل رو واسهتون گرفتیم، تحلیل فاندامنتالی، تحلیل تکنیکالی. دیگه امروز بعد منتظر بمونیم تا شرایط واسمون ببینیم چه چیزی ها رقم میزنه. بعد از حرکت نزولی که داشتیم، کراس نزولی صورت گرفته، چینش و گارد تنکان اکسیژن توی کوتاه مدت نزولی شده، کندلا دارن رو به بالا حرکت میکنن. کانال 4 ساعته ما شکسته شده، اما مثل اینکه داره فیکش میکنه و منتظر مون به کف ماهیانه و فلت خط 93 هم رسیدیم. اسپن بی داره رو به اسپن A حرکت میکنه. اسپن A شیب نزولی داره، اسپن بی شیب نزولی، شیب سعودی قوی داره، در جهت هم دارن حرکت میکنن. پس اگه کراس سویچ کومو صورت بگیره، کراس اسپن A و اسپن بی صورت بگیره، ما میتونیم قدرت روند رو ببینیم. احتمالاً ما بخوایم وارد اپ شیم، یه نوسانی داخل اپ داشته باشیم، مگر اینکه بخوایم حرکت شارپی انجام بدیم و سعودی پرقدرت بخوایم رو به بالا حرکت کنیم. دی آی ها به حرکت نزولی اینجا
واسه ما نشون میدن، ولی خب دارن هم جهت هم حرکت میکنن، پس احتمال کراس سعودیشون هست. ADX هم کندل بارهای مساوی داره میزنه. با زدن یه دونه کندل بار رو به بالا میتونیم دید سعودی ها نسبت بهش بگیریم. توی 2 ساعته بعد از برخورد به همینجا ریجکت شدیم، نتونستیم بشکنیم. سویچ اف صورت گرفته، فلت اسپند بی کوچیک داریم، رو به بالا داریم حرکت میکنیم. احتمالاً میتونیم اینجاها رنج بزنیم، از اینجاها رد شیم به بالا حرکت کنیم. سناریو لانگمون بعد از همین مناطق میتونه خوب باشه و واسه شورتمون هم بعد از منطقه 99670 میتونه خوب باشه. در غیر این صورت ما نمیتونیم زود هنگامتر پوزیشن سیف باز کنیم. ریسکی چرا؟ من برم 15 دقیقه تارگت هایی که بهتون دادم با خطوط پیوت پوینت تا یه نگاهی بندازیم. اینجا من بهتون سیگنال داده بودم که با شکست اینجا ما میتونیم اقدام به باز کردن پوزیشن داشته باشیم. میبینید منتظر خبر موند اینجا شکست، خطوط همراهیش کردن. توی این کندل دیگه شما باید پوزیشنتون رو باز میکردید. توی این کندل حالا بالا پایین هم داشته، اینجا مثلا پوزیشنتون رو باز میکردید تا یک کوچولو بیشتر از خط پیوت پوینت، مثلا تا همین شادو میتونستید یه ریسک ریوارد 3 را بگیرید، یا نه اصلا اینجا زودتر میتونستید با اینجا که اینجا شکسته با حساب اینجا و پوزیشن اینجا یه دونه ریسک ریوارد بهتر داشته باشید. این سیگنالی بود که من دیروز بهتون دادم. من سعی می‌کنم سیگنال ندم، تحلیل بکنم واسهتون. سیگنال گرفتن باید قالب استراتژی خودتون و با اختیار خودتون باشه، پس من سعی به دادن سیگنال نمی‌کنم. اگه توی حرفم میچرخه که میگم سیگنال، اشتباهه و بیشتر منظور من همون تحلیل تا سیگنال، چون نسبت به شرایط هر شخص و نسبت به سرمایه هر شخص باید اقدام به باز کردن پوزیشن کرد و ممکنه اون جایی که واسه من مناسب باشه واسه شما مناسب نباشه. برای همین من سعی میکنم سیگنال بهتون ندم، بیشتر دید خودم، نگاه خودم نسبت به چارت بدم تا شما هم بتونید استفاده درستی داشته باشید و نسبت به شرایط موقعیت ها نترسید. اینم از آپدیت خطوط پیوت پوینتمون. پاکشم بکنم که دیگه چارتمون خلوت‌تر بشه. بریم هم توی 1 ساعته. خب حرکت شارپ نزولی خوبی داشتیم. بعد از یه حرکت شارپ ما یا رنج میزنیم یا حالا اصلاح میکنیم، اصلاح سعودی میکنیم. بعد ببینیم که میخوایم چه حرکتی رو بزنیم. اگه بخوایم اینجا مثلا روند سعودی بوده، سقف و کفای بالاتر، اینجا روند نزولی بخوایم در نظر بگیریم، سقف و کفای پایینتر، اینجا میشه بعد از مثلا این منطقه اقدام به باز کردن پوزیشن شورت داشته باشیم. واسه کسایی که دوست دارن شورت باز کنن میگم باز کردن پوزیشن شورت تو این روند یکم ریسکیه، کوتاه مدت تر میتونه باشه. کانال خاصی هم اینجا نداریم، میشده اینا یه روند در نظر گرفت. روندش هم از ابر برمیکشیدیم، از این نوکتیزیه برمیکشیدیم تا مثلا اینجاها که با شکستش کندلا اومدن حتی پول بک هم زدن، میتونید در نظر بگیرید و اینجا شکست اتفاق افتاده. اینجا مثلا توی نیم ساعت 15 دقیقه میتونستید پوزیشنتون رو باز کنید. بخوام ADX در نظر بگیرم، ADX وارد منطقه رنج شده، داره رو به پایین حرکت میکنه، قدرتی نداره. DI ها دارن سمت هم حرکت میکنن، دید سعودی ها میتونن بهمون بدن. پوزیشن شورت و حالا حرکت روند نزولی بعد از 99116 میتونه استارتش رقم بخوره، اما تا زمانی که بالای 94220 هستیم ما دید سعودی ها داریم. استارتش میتونه تا اونجا باشه تا همین 94220 تا و بعد از اون ما میتونیم دید کلیمون رو نزولی بگیم، تا قبلش دید کلیمون نزولی نیست. واسه یه پوزیشن لانگ هم بخوام در نظر بگیرم واسهتون، بعد از این منطقه میتونه موقعیت خوبی باشه واسه ما. آره اینجا میتونه خوب باشه، اینجا خودش هم میتونه موقعیت خوب باشه تا این سقف دامیننس بیت کوین هم یه نگاهی بندازیم. با این ریزش دامیننس بیت کوین همچنان سعودی بوده. خب این مثبته، ولی باید ادامه روندش هم دقت بکنیم. فاصله کندلا با خطوط 63 و 93 زیاد شده. چینش و گاردمون سعودیه، شیب خطوطمون سعودیه. جاموندگی توی کندلا، جاموندگی توی خطوط نداریم. فاصله خود خطوط هم با هم خوبه، هم قدرت روند داریم هم شیب روند داریم. دی آی ها مثبتن با شیب مناسب، قدرت ADX هم هست، قدرت کما هم هست. دیگه بخوام اشاره ای داشته باشم، بعد از همینجا میگم روند سودیمون شروع میشه تا تارگت های بالاتر. 1 ساعت هم بخوام بررسی کنم که دیدمون رو داشته باشیم، این خیلی بالاست. اینم یه دقتی داشته باشید، تقریبا 60% کل
حالا مارکت توی بیت کوین واقعا بالاست، ما تو ماهیانه بخوایم دقت بکنیم دیگه بیشترین حدش اینجاها بوده که 70، ما الان 10% فاصله داریم، پس به بالاترین حد خودش رسیده. بعد حواسمون باشه. من بخوام یه چیز دیگه هم بررسی کنم توی ماهیانه، این خط روندی بود که من مثلا کشیده بودم واسهتون. اگه بیایم مثلا اصلاحش کنیم، این خط رونده مثلا اینجوری میتونه جای خوبی باشه. ما بعد از مثلا شکست همینجا خب میتونیم لانگمون رو داشته باشیم. اینجا سقف‌های زیادی هم داریم، مثلا چارت شکل نگرفته واسه ما. اینجا رو میتونید در نظر بگیرید. بعد از شکست اینجا تا تارگت های احتمالی 67 و تا این سقفی که میتونیم بگیم آل تایم هایمون تقریبا بوده، میتونیم حرکت داشته باشیم. یک ساعته بخوام برم در نظر بگیرم ببینم امروز آلت کوین ها بهترن یا بیت کوین. چینش و کارت خطوط سودیمون داریم، احتمالاً حرکت سودی یا بخوایم داشته باشیم، قدرت روند داریم. دی آی ها دارن سمت هم حرکت میکنن. اگه آپدیتی نیاز باشه من توی کانال تلگرامی میذارم، پس حتما کانال تلگراممون رو سابسکرایب داشته باشید، حمایتمون بکنید. توی تلگرام هم بخوام دیدم بگم بهتون توی یک ساعت چینش و کارت خطوط سودیه، شیب خطوط تقریبا سودیه ولی یکم حالت رنجی داره. قدرت روند توی ADX داریم، قدرت روند توی دی آی ها یکم منفیه. کندل ها وارد گپ بین تنکان کیجن شدن. اگه از کیجن ریجکت بشن میتونن لول های پایین‌تر رو ببینن، ولی چون لول پایینشون زیاد هست نمیشه دید نزولی زیادی یا نسبت بهشون داشت. واسه پوزیشن شورت بعد از اینجاها میشه اقدام کرد. حالا ولی زودترش بخوایم در نظر بگیریم، زودتر اینجا که دیگه بعد از همین کف سقف هفتگی میتونیم دیدن نزولمون رو داشته باشیم، ولی اینجا هم میتونه خوب باشه. یه لول اینجا 58 تا و یه لول هم 58 ممیز 2 میتونه جای مناسبی واسه ما باشه که پوزیشنمون رو باز کنیم. توی 15 دقیقه کندلا وارد اپ شدن، نوسان داریم. کراس سعودی دوباره انجام دادن، یه گپ اینجا بوده، ابر قرمز شده رو به بالا داره حرکت میکنه، خط 60 93 روی هم افتادن. اگه بخوایم کراس نزولی انجام بدیم جای مناسبی ان. دید کلیمون نسبتا خنثی با نسبت به شرایط پیش رفت. میگم بعد از شکست اینجا میتونیم اقدام پوزیشن شورت کنیم. بعد از اینجا هم واسه لانگ روی آلت کوین یا بیت کوین، خود دامیننس تتر هم تقریبا شبیه دامیننس بیت هست. 4 ساعته رو بخوایم نگاه بندازیم، دو تا سقف زدیم، تقریبا سقف نزدیک هم بودن، نتونستیم حرکت سودی بیشتری یا داشته باشیم. من خودتو پاک میکنم چارت خلوت بشه که دید مثبتی یا داشته باشیم. چارت اصلا ببینیم. تحلیل دامیننس تتر ADX شیب رو به بالا داره، دی آی ها حرکت نزولی ها دارن واسه ما پیش بینی میکنن، میتونن نزدیک به هم بشن، ما هم حرکت نزولی تا این کف داشته باشیم. در غیر این صورت با شکست 3.82 ما میتونیم نزولی تر بشیم، با شکست 4.3 هم میتونیم سعودی باشیم. این دید کلیه که نسبتا میتونیم داشته باشیم واسه یه دامیننس تتر. ما میدلاین کانالمون هم هستیم تقریبا اینجا، میدلاین رو در نظر بگیریم. آره ما دقیقاً میدلاین این کانال هفتگی مونیم. کف ماهیانمون هم اینجا حالا هست، کلی کف این زیر میرا داریم. شکست قاعدتا نمیتونه اتفاق بیفته مگر اینکه بیاد اینجا نوسان کنه. اگه اینجا فیکش کنه که قطعا دوباره برمیگرده. ما بخوایم اینجا نوسان داشته باشیم تا اب سبز شه، از اب سبز بخوایم حرکت نزولی داشته باشیم. جاموندگی خطوط داریم میبینیم که راست 60 93 هنوز اتفاق نیفتاده، سویچ اپ تازه داره اتفاق میفته، شرایط آنچنان مناسب نیست. برم یک ساعته چه کار چه اتفاق افتاده. دید نزول واسه ما توی یک ساعته واسه شورت اینجا، واسه لانگ هم اینجا کاملا واضحه که میتونیم داشته باشیم. میدلاین کانال هم که میگم هستیم. ADX داره حجم میخوره، دی آی ها منفی هستن. بعد از اینجا ریسکی میتونید اقدام باز کردن پوزیشن کنید. سیف ترش هم میتونه اینجا باشه، ولی من خودم خط زرد رو بیشتر ترجیح میدم. دیگه نسبت به شرایط خودتون اقدام رو باز کردن پوزیشن بکنید. چینش و کارت خطوط نزولی پرقدرتی هم هست، حمایت داره. کراس جابجایی نوع یکم اتفاق افتاده، اسپن بیشی به پایینشون دارن. چینش و کارت خطوط نزولی 63 هنوز کراس انجام ندادن که تا اینجا فرصت کراس دارن، پس میتونه دید نزولیا بهمون بده دامیننس تتر. امیدوارم تحلیل واسه مفید بوده باشه. اگه از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. اگه نظر انتقادی دارین توی کامنت واسه من بنویسین. اگر هم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونید دیسلایک کنید. با حمایت با سابسکرایب کردن میتونید از کانال و من یه حمایت بزرگی کنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.